رئیس شهر خوجان معروف محمدزاده در آستانه سال نو میلادی یک نفر سابقه‌داران عرصه جنگ و محنت را مورد عیادت قرار داد. نخست معروف محمدزاده به منزل شهروند فخری شهر خوجان سابقه‌دار محنت همراهخان طاهر و رفته موصوف را عیادت نمود. شهردار سابقه‌دار محنت شهروند فخری شهر خوجان همراهخان طاهر را از نام اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان و رئیس ولایت سوق رجب احمدزاده با سال نو میلادی تبریک و تهنیت گفته، از جمله ذکر داشت که دولت و حکومت با چنین زنان متین اراده، فرزانه و فضیلت پیشی و دعاگوی ملت افتخار و سرفرازی می‌نماید. شهروند فخری شهر خوجان سابقه‌دار محنت همراهخان طاهر و از این توجه و صمیمیت بالیده گردیده با اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان منتداری بیان کرده شکرانه امنیت و آرامی دولت را نموده تاکید داشتند که چنین دولت آرام و آسوده جنت روی زمین را در خواب شبش هم ندیده است، زیرا اثر این بانی روزگار دیده چگونه روزهای متیش و جانگداز گذشته است. خدایا خداوند سال نو اقبال نو بیارد، اینجی بیارد، از دنیا امان شود پروردگار. همه بندگانش خدا پناهش و نگاه دارد، امام علی هم پناهش و نگاه دارد. شهر مایم تینگه شود، همه ریسپوبلیکا همایم تینگه شود، الهی ادانی امان شود، کشایش کاری واجی کار همه کتانتیت خورد. رئیس شهر خوجان معروف محمدزاده همچنین اشتراکچی جنگ بزرگ وطنی ربیگ ملینینا و سابق سردار استانسی بایتوری شهر شهروند فخری شهر خوجان لطیف قادری را نیز مورد عیادت قرار داد.